بانوی موطلایی من پاییز طی کرد طول و عرض خیابان را، قایم نمود لای نفسهایش عطر حضور مخفی باران را. در کافه های مهزده پاورچین خود را کشاند، پشت شبی غمگین تعویذ کرد با قدحی مشکوک در گنج استکان زمستان را. وقتی که پلکاش مردد شد، وقتی که مست از طرفی رد شد، هم خواب شهر غمزده را نوشید، هم قهوه های مانده به فنجان را. افتاد روی میز، سپس برخاست، فهمید عشق سابق او آنجاست. جای جگر فشرد به آرامی بر جام سرنگون شده دندان را. با خویش گفت عشق و دلاشوبی مرگ است و عادت است به سرکوبی. پس با فشار قاشقک چوبی خالی نمود حفره چشمان را. برخاست با دو چال شبیه گور بر پنجه های پاش. زن مغرور شاید ببیند عشق قدیم از دور، در صورتش دو چاک گریبان را. از کافه های هر شبه بیرون زد، خود را به برکه های پر از خون زد. شد ماهی ولی چه کسی میخواست؟ ماهی کور شط پریشان را. ماهی کور آمده از ساحل با قامتی خمیده و پا در گل. امشب برای شام کلاغی پیر آورده است نعش پلیکان را. امشب برای شام کلاغی پیر آورده است نعش پلیکان.